سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای قسمت 14 از شاهنامه فردوسی. اگر 13 قسمت قبلی رو مشاهده نکردید که 10 قسمتش مربوط به سرآغاز شاهنامه یعنی مقدمه شاهنامه بود و 3 قسمت باقیش جان و اصل و اساس شاهنامه، لینک پلیلیستش رو این بالا براتون قرار میدم. حتما مشاهده بفرمایید از این جهت که الان در اواسط یک داستان هستیم، رسیدیم به پادشاهی هوشنگ و اگر قسمت‌های قبلی رو ندیده باشید اون چیزی که باید دستگیرتون بشه از این ابیاتی که امروز میخونم ممکنه تمام و کمال دستگیرتون نشه و بپردازیم به یک مختصری از این داستان. فردوسی اصل و اساس شاهنامه رو با سرودن پادشاهی کیومرث شروع میکنه. معتقد بود که پادشاهی او 30 سال به طول انجامید و نخستین پادشاه بود. چیزی که عرض کردم در متون اوستایی و پهلوی بیشتر بر نخستین بشر بودن کیومرث اشاره شده تا نخستین پادشاه بودنش، اما فردوسی رو نخستین پادشاهی میدونه که شروع میکنه به کار تمدنی و خورد و خوراک رو یاد بشر میده و یاد بشر میده که چگونه لباس بپوشه، یعنی پوشش رو آموزش میده به بشر. بگذاریم در اواسط داستان کیومرث به این نکته اشاره میکنه که فرزند کیومرث یعنی سیامک به دست دیو اهریمن، دیو فرزند اهریمن، به قتل میرسه و کیومرث 1 سال رو به سوگواری میپردازه و پس از 1 سال عزم میکنه و قصد خونخواهی پسرش سیامک رو میکنه. این موضوع با هوشنگ فرزند سیامک و نوه کیومرث هم در میون گذاشته میشه و با هم لشکری رو انجمن میکنن، یورش میبرن به سمت دیو و موفق میشن که او رو به قتل برسونن و این خونخواهی رو به سرانجام برسونن. هوشنگ او رو به قتل میرسونه و بر زمین میزنه. خیالش راحت میشه و جان به جان آفرین تسلیم میکنه، از دنیا میره و از اونجایی که پسر او قاعدتاً به دست دیو به قتل رسیده بود، پادشاهی به نوه او یعنی هوشنگ میرسه. تا اینجا رو ادامه دادیم. امروز میرسیم به هوشنگ و ابیاتی رو براتون میخونم. بخش پادشاهی هوشنگ رو در 2 اپیزود و 2 قسمت تقدیم میکنم که قسمت اولش امروزه. بریم چند بیتش رو بخونیم. تایتل این بخش این گونه انتخاب شده که پادشاهی هوشنگ 40 سال بود. میگه جهاندار هوشنگ با رای و داد به جای نیا تاج بر سر نهاد. بگشت از برش چرخ سالی 40، پر از هوش مغز و پر از داد دل. چو بنشست بر جایگاه مهی، چنین گفت بر تخت شاهنشهی. که بر 7 کشور منم پادشاه، جهاندار و پیروز و فرمان روا. به فرمان یزدان پیروزگر، به داد و دهش تنگ بسته کمر. و آن پس جهان 1 سر آباد کرد، همه روی گیتی پر از داد کرد. نخستین یکی گوهر آمد به چنگ، به آتش ز آهن جدا کرد سنگ. سر مایه کرد آهن آبگون، که از آن سنگ خارا کشیدش برون. یکی روز شاه جهان سوی کوه، گذر کرد با چند کس همگروه. پدید آمد از دور چیزی دراز، سیه رنگ و تیره تن و تیرتاز. 2 چشم از بر سر چو 2 چشمه خون، ز دود دهانش جهان تیرگون. نگه کرد هوشنگ با هوش و سنگ، گرفتش یکی سنگ و شد تیز چنگ. به زور کیانی رهانی دست، جهان سوزمار از جهانجوی جست. برآمد به سنگ گران سنگ خورد، همان و همین سنگ بشکست گرد. فروغی پدید آمد از هر 2 سنگ، دل سنگ گشت از فروغ آذرنگ. نشد مار کشته ولیکن ز راز، از این طبع سنگ آتش آمد فراز. جهاندار پیش جهان آفرین، نیایش همی کرد و خواند آفرین. که او را فروغی چنین هدیه داد، همین آتش آنگاه قبله نهاد. بگفتا فروغی است این ایزدی، پرستید باید اگر بخردی. شب آمد برافروخت آتش چو کوه، همان شاه در گرد او با گروه. یکی جشن کرد آن شب و باده خورد، سده نام آن جشن فرخنده کرد.
ز هوشنگ ماندین سده یادگار، بسی باد چون او دگر شهریار. که از آباد کردن جهان شاد کرد، جهانی به نیکی از او یاد کرد. بریم برگردیم با هم تحلیلش کنیم. خب بریم بپردازیم به تحلیل ابیات که دیگه از اینجا به بعد تقریبا موضع فردوسی هم با اوستا و متون پهلوی یکی میشه. چون عرض کردم در متون پهلوی و اوستا هوشنگ رو نخستین پادشاه میدونن، نه کیومرث رو. و دیگه از اینجا به بعد فردوسی هم مهمترین پادشاه سلسله پیشدادیان همین هوشنگ رو میدونه که مدت زمان پادشاهیش 40 سال بود، پادشاه 7 اقلیم بود، کل آفریدگان رو مطیع خودش کرده بود، زمین رو آبادان کرد، آهن رو استخراج کرد، آتش در دوره او کشف شد و ساخت و ساز کرد، آبها رو روانه کرد به سمت کشاورزی. حالا بهش تک به تک میپردازیم. ابیات این گونه شروع میشه که میگه جهاندار هوشنگ با رای و داد، به جای نیا تاج بر سر نهاد. جهاندار که یعنی دارنده جهان و نگهبان جهان، یعنی عملا همون پادشاه. با رای یعنی خردمند و دانشمند، و با داد، داد که به معنای عدل بود. با داد یعنی کسی که عادل هست، دادگر هست، قانونگذار هست و به قانون مطیع هست، دادگری پیشه کرده عملا. لقب هوشنگ هم ضمناً در شاهنامه پیشداد هست، یعنی اگر جای دیگه‌ای با لفظ پیشداد خطابش کردیم بدونید که به کیومرث اشاره نمی‌کنه، داره به هوشنگ اشاره می‌کنه. میگه پس از این که کیومرث فوت میکنه، هوشنگ یک شاه خردمند و قانونگذار به جای پدر بزرگش کیومرث تاج رو بر سر میذاره و پادشاهی رو به دست میگیره. بگشت از برش چرخ سالی 40، پر از هوش مغز و پر از داد دل. چرخ از بر کسی گردیدن یعنی کنایه از گذران امور کردن هست، یعنی عمر این گونه طی شد، زمان این گونه طی شد. مغز هم پر از هوش بودن یعنی کنایه از اینکه اون انسان به غایت هوشیار و خردمند بوده. دل هم پر از داد بودن، باز کنایه از اینه که بسیار دادگر، عادل و منصف بوده. میگه بگشت از برش چرخ سالی 40، یعنی پادشاهی او 40 سال به طول انجامید، به درازا کشید و در سراسر این سالیان پر از هوش مغز و پر از داد دل. او به غایت هوشیار بود و دادگر و درستکار و عادل بود. در ابیات 3 و 4 این بخش این گونه ادامه میده. میگه چو بنشست بر جایگاه مهی، چنین گفت بر تخت شاهنشهی. این نشستن به معنی جلوس کردن هست و بر تخت پادشاهی و تخت سلطنت تکیه زدن. این جایگاه مهی هم همون اشاره میکنه به تخت پادشاهی و سریر سلطنت. میگه بلافاصله بعد از اینکه هوشنگ بر این جایگاه سروری و تخت سلطنت تکیه زد، با مردمش چنین سخن گفت. چنین گفت بر تخت شاهنشهی که بر 7 کشور منم پادشاه، جهاندار و پیروز و فرمان روا. حالا این 7 کشور و 7 اقلیم چیست؟ بریم راجبش توضیحاتی بدم. از این مفهوم 7 اقلیم و 7 کشور به کرات و دفعات در اوستا استفاده شده، به این گونه که هپت کرشور نامیده شده. کرشور همون کشور در اوستا این گونه نامیده میشد، به جای میگفتن که مرز مشخصی داشت. حالا چگونه این تشکیل شده؟ زمانی که تیشتر ایزد باران، به همین جد عرض میکنم حتما باید از ابتدا ببینید شاهنامه رو که تفسیر کردیم، چون اونجا عرض کردم ایزدهای متعدد، خدایان متعددی داشتن. ایزد آسمان بود، ایزد زمین بود، ایزد باران هست. اینجا حالا به وفور بهش بر میخوریم جلوتر و فلسفه جذابی هم هست. اصلا روش در حقیقت به وجود اومدن کیومرث رو براتون شرح دادم که در اوستا و متون پهلوی چگونه بیان شده. بگذاریم از زمانی که تیشتر ایزد باران رو میسازه و این میباره روی زمین و به خشکی زمین، دریاها از این پدید میاد، انقدر زیاد بوده و چون زمین رو کل خشکی رو نم میگیره، این خشکی به 7 قطعه تقسیم میشه، تکه تکه میشه و بینش آب جریان داشته. بزرگترین این قطعه اسمش خونیرس میشه که در مرکز قرار داشته و اندازش نیمی از کل خشکی بوده و نیم دیگر
که به 6 تکه قاعدتا تقسیم شدن دور این خونیرس رو میگیرن و کشورهای متعدد دیگری. اسامیشون یعنی اسم این 6 کشور یکی ارزه بوده، یکی سوه بوده، یکی فرددفش، دیگری ویددفش، دیگری وروبرشن و دیگری وروجرشن. همونطور که عرض کردم این 6 کشور دیگر دور خونیرس قرار می گیرن و هر گونه نیکی که در جهان آفریده شده از همه بیشتر در خونیرس که این مرکز قرار گرفته بود آفریده میشه. یعنی سرزمین نیکان بوده. به همین جهت هم چون سرزمین نیک مردان بود قاعدتاً اهریمن بیشترین دشمنی رو با خونیرس داشت، بیشترین صدمه رو به خونیرس میزد و بیشترین بدی رو به خونیرس میورزید. ممکنه در متون اوستایی و پهلوی گاهی با صفت بامیه یا بامی هم ببینید خونیرس این مرکز رو. به معنای منور و روشن هست، چون عرض کردم سرزمین نیکان بود که بهش میگفتن ایران شهر. اینجا اشاره میکنه به این که زمانی که بر تخت پادشاهی میشینه هوشنگ به مردمانش میگه که بر 7 کشور منم پادشاه، جهاندار و پیروز و فرمان روا. دیگه من بعد پادشاه تمام این خشکی ها خونیرس و 6 خشکی دورش منم، جهاندار و پیروز و فرمان روا. جهاندار یعنی نگهبان جهان، صاحب جهان، جهاندارند. یعنی گفت پادشاه کل این 7 کشور منم و من بعد نگهبان جهانم، پیروز هستم و فرمان روا هستم. در ابیات 5 و 6 میگه به فرمان یزدان پیروزگر به داد و دهش تنگ بسته کمر. داد و دهش، دهش یعنی بخشش و عطا، دهندگی. بنابراین داد و دهش، داد رو هم که قبلا عرض کردم میشه عدالت و بخشندگی، عدالت و سخاوت عملا. کمر تنگ بستن هم کنایه از با جدیت برای انجام کاری آماده شدن هست. به فرمان یزدان پیروزگر یعنی به فرمان خداوند پیروزی دهنده به داد و دهش تنگ بسته کمر. برای برقراری عدالت اومدم و خیلی هم جدی هستم در این زمینه. و از آن پس جهان یک سر آباد کرد، همه روی گیتی پر از داد کرد. آباد هم که به معنای رونق و فراوانی هست، روی هم یعنی منظر، چهره و صورت، یعنی اینجا سراسر دنیا. میگه پس از این که به داد و دهش یعنی به عدالت و سخاوت تنگ کمر بست و از ارادش رو جزم کرد، از اون هنگام به بعد سراسر جهان رو سرشار از رفاه و آسایش کرد و از آن پس جهان یک سر آباد کرد. نخستین یکی گوهر آمد به چنگ، به آتش ز آهن جدا کرد سنگ. گوهر که جواهر میشناسیدش، اینجا استعاره از آتش هست و به چنگ اومدن هم کنایه از به دست اومدن و حاصل شدن و یافت شدن هست. میگه هوشنگ در همون ابتدا به آتش دست یافت، یعنی آتش اختراع شد در اون زمان و متوجه شد که این چگونه شعله ور میشه. به آتش ز آهن جدا کرد سنگ و به واسطه همین کشف آتش از دل سنگ آهن رو بیرون کشید. سر مایه کرد آهن آبگون، که از آن سنگ خارا کشیدش برون. سر مایه یعنی اساس، پایه، اصل و بنیاد هر چیزی. آبگون هم صفت مرکب هست، یعنی به رنگ آب، کنایه از صیقلی بودن و براق و تیز و برنده بودن هست. خارا هم که یعنی سخت، خشن، تیز. میگه پس از این که آتش رو کشف کرد، سر مایه کرد آهن آبگون. آهن رو از آتش جدا کرده بود، حالا این آهن رو که به دست آورده بود بنیاد ساختن ابزار رو اینجا بنا کرد به واسطه و به وسیله همین آهنی که کشف کرده بود. در ابیات بعدی بهتون نشون میده همین آهنی رو که میگه در دوران او کشف شده چگونه کشف کرده. داستان اساطیری هست. میگه یکی روز شاه جهان سوی کوه، گذر کرد با چند کس همگروه. همگروه یعنی دست جمعی، همه با هم متحد، به انضمام هم دیگه. میگه داستان پیدایش آتش این گونه بود که یه روز هوشنگ پادشاه جهان به همراه چند نفر احتمالاً از خدم و حشمش رفت سوی کوه. پدید آمد از دور چیزی دراز، سیاه رنگ و تیر تن و تیرتاز. واژه‌آرایی داره در ت. تیرتاز یعنی تندرو، سریع و سیر، تیز رونده.
میگه دور یه موجود درازی رو دید که هم خیلی سیاه رنگ بود، هم خیلی تندرو بود و تیز بود. میگه همچین چیزی رو دید و پدیدار شد. دو چشم از بر سر چو دو چشمه خون، ز دود دهانش جهان تیرگون. تیرگون یعنی تیره رنگ و سیاه رنگ. بر هم که عرض کردم بارها یعنی بالا. میگه چشمانش سرخ بود و از بالای سرش مثل دوتا چشمه خون بود و دود دهانش هم جهان رو تیره و تار میکرد. این چیز درازی که داره میگه مار بوده. پادشاه یه مار دیده در دوردست. نگه کرد هوشنگ با هوش و سنگ، گرفتش یکی سنگ و شد تیز چنگ. اینجا 2 سنگی به کار رفته، ولی سنگ ابتدایی با سنگ ثانویه فرق میکنه. این باهوش و سنگ یعنی با سنگ کنایه از فرزانه بودن و جاه و مرتبه و وقار داشتن هست. این با سنگ بودن یعنی معتبر بودن و اعتبار داشتن. با اون سنگ دوم که همین سنگ هست فرق میکنه. تیز چنگ هم یعنی تیز دست، چالاک و چابک، کسی که سریع عمل میکنه. میگه نگه کرد هوشنگ باهوش و سنگ یعنی باهوش و با سنگ. میگه هوشنگ هوشیار و فرزانه و با وقار و همین صفاتی که پادشاه نسبت داره. یه لحظه این ماره نگاه کرد، گرفتش یکی سنگ و شد تیز چنگ. یه سنگ از زمین برداشت، خیلی چابک و فرز دست به کار شد ترتیب این ما رو بده. به زور کیانی رهانی دست، جهان سوزمار از جهانجوی جست. چقدر جذاب سرود اینا رو، یعنی هنرمند بوده واقعا فردوسی. کیانی یعنی منسوب به کیان، یعنی چیزی که لایق شاهان هست. شاهی، کیانی یعنی شاهی، یعنی همچین وقاری داشته باشه. رهانیدن هم یعنی رها کردن، منظورشون که پرتاب کرد. جهان سوز یعنی سوزنده جهان، کنایه از مرگاور بودن هست که به مار نسبتش داده. و جهانجوی هم یعنی جوینده جهان که اینجا همون پادشاه بزرگ یعنی هوشنگ است. جستن هم یعنی گریختن. میگه به زور کیانی رهانی دست، یه سنگ رو برداشته بود و این شاه با نیروی پادشاهی و کیانی این سنگ رو پرتاب کرد. این خیلی قدرت داشت این پرتاب. ولی جهان سوز مار از جهانجوی جست، ولی این مار مرگاور از چنگ این پادشاه، از چنگ این سنگ گریخت، خزید و رفت پشت یه سنگ دیگه‌ای قرار گرفتیم. ما برآمد به سنگ گران سنگ خورد، همان و همین سنگ بشکست گرد. برآمدن اینجا این برخورد کرد، مواجه شد، اصابت کرد. گران هم به معنای سنگین و وزین هست. خورد که یعنی کوچک و اینجا گرد هم به معنای همون دلاور هست، پهلوان، شجاع. میگه این سنگ بزرگی که هوشنگ برداشته بود، چون با نیروی کیانی پرتابش کرده بود، اینجا منظورش از اون سنگ بزرگ سنگی که هوشنگ بلند کرده بود. این مار رفته بود خزیده بود پشت یه سنگ کوچک دیگه‌ای که این سنگ بهش اصابت نکنه و این سنگ بزرگی که هوشنگ برمی داره پرت میکنه میخوره به اون سنگ خرد، سنگ کوچیکه که مار پشتش قایم شده. و از نیروی پرتاب شاه که پهلوانی هم بود، همان و همین سنگ بشکست گرد. این پهلوان با این سنگ که پرتاب کرد، 2 سنگ خوردن به هم این یکی بزرگه شکست، همون یکی کوچیکه. و فروغی پدید آمد از هر 2 سنگ، دل سنگ گشت از فروغ آذرنگ. فروغ یعنی روشنایی، تابش آفتاب و آتش رو میگن. آذرنگ هم یعنی آذر رنگ، برنگ آذر، برنگ آتش، آتش رنگ، روشن عملا، درخشان، نورانی. میگه از برخورد این 2 سنگ با هم دیگه که شکستن، یه نور پدیدار شد و درون تیره سنگ از تابش نور شروع کرد به درخشیدن. دل سنگ یعنی درون سنگ گشت از فروغ آذرنگ، یهو از دل سنگ روشنایی در اومد. نشد مار کشته ولی کن زراز، از این طبع سنگ آتش آمد فراز. راز اینجا مقصود کشف راز هست. طبع هم به معنای طبیعت، ذات، خصلت و سرشت هست. فراز آمدن هم به معنای پدید آمدن، ظاهر شدن هست، کشف شدن. میگه نشد مار کشته، مار کشته نشد، ولی با کشف این راز، حالا این راز چیه؟ خصلت سنگ که در اثر برخورد با هم جرقه میزنه و آتش شعله ور میشه. میگه با کشف این سرشت و ذات سنگ
متوجه شد که چجوری آتش پدید میاد. یه لحظه جرقه میزنه و آتش شعله ور میشه. بنابراین جهاندار پیش جهان آفرین، نیایش همی کرد و خواند آفرین. نیایش یعنی عبادت، پرستش، چیزی که امروز مثلا به عنوان نماز میبینید. چون میگه یه لحظه با این وضعیت که روبرو شد کیومرث و متوجه شد که آتش رو کشف کرده به مدد این پرتاب سنگ، در پیشگاه ایزد ایستاد و شروع کرد به عبادت کردن و سپاسگزاری کردن. چرا؟ که او را فروغی چنین هدیه داد، همین آتش آنگاه قبله نهاد. شروع کرد به پرستش کردن خدا از این جهت که به او همچین روشنایی و تابشی رو هدیه داده و بخشیده. و این نهادن به معنی مقرر کردن و مشخص کردنه. و از اون به بعد به واسطه این که این آتش رو اهورایی و خدایی میدونست، این رو کرد قبلگاه خودش و مردمش. گفت باید به این سمت و به سمت آتش پرستش بکنید، نه آتش پرستی بکنید. معتقد بود که این خدایی هست. یعنی به همین جهت هم هست که زرتشتیان آتش پرست نیستن، یکتا پرست هستن، به عنوان نمادی از خداوند. بگفتا فروغی است این ایزدی، پرستید باید اگر بخردی. ایزدی یعنی خدایی، الهی، اهورایی. از این جهت این آتش عرض کردم آینه خدا نما بوده براش. پرستید باید یعنی باید بپرستی. چرا؟ اگر بخردی. بخرد یعنی با خرد، اگه خردمندی، اگر مخصوص سرت هست، دانا هستی، هوشمند هستی. یعنی برگشت بهشون گفت این روشنایی اهورایی و خدایی است. بگفتا فروغی است این ایزدی، خداییه. اگه خردمند باشید و هوشیار باشید باید اون رو ستایش بکنید. عذرخواهی میکنم اگه میون کلام من صدای پارس کردن سگ میشنوید، بیرون هست و من هر چقدرم که متوقف بکنم ضبط رو، این صدا ممکنه قطع نشه و به درازا بکشه. عذرخواهی میکنم اگر اذیت میشید. من اذیت نمیشم، لذت هم میبرم اتفاقا. در ابیات بعدی میگه شب آمد برافروخت آتش چو کوه، همان شاه در گرد او با گروه. برافروختن اینجا به معنای روشن کردن هست و گرد هم یعنی دور، حوالی و اطراف. میگه شب که شد، شب آمد برافروخت آتش چو کوه. شب که شد، این شاه با مردمش که حوالی و اطراف او بودن گرد او جمع شدن، یه آتش به بزرگی کوه درست کردن و جشن گرفتن. یکی جشن کردان شب و باده خورد، صده نام آن جشن فرخنده کرد. اون شب و جشن گرفت. این باده خورد همون باده خورد هست، اما خورد خونده میشه به ضرورت قافیه. کردن یعنی برپا کردن و برگزار کردن. صده هم یکی از جشنهای بزرگ ایرانیان باستان هست، مثل نوروز، مثل مهرگان، که در 10 بهمن گرفته میشه هر ساله و آتش روشن میکنن. یکی از مهمترین جشنهای مغان و زرتشتیان هست و بنابر متون پهلوی و اوستا و خب این سند به این بزرگی که در دست من هست الان، شاهنامه فردوسی، ارتباط مستقیم با کشف آتش داشته و به همین جهت هم در این جشن آتش روشن میکنه. حالا اینکه چرا صده اسمش رو گذاشتن، چه با سین چه با صاد، در گذشته صد رو با هر دو نوع می نوشتن. از این جهت که این اسم رو روش گذاشتن دلایلی براش بیان شده. یکی این که در 10 بهمن میگیرن، بنابراین 50 روز مانده تا نوروز، یعنی 50 روز و 50 شب که جمعش میشه 100. یک دلیل منطقی تر اینه که 100 روز از آغاز زمستان بزرگ میگذره. در گذشته سال رو به 2 بخش تقسیم میکردن، تابستان بزرگ و زمستان بزرگ. تابستان بزرگ 7 ماه بود، زمستان بزرگ 5 ماه بود که از آبان شروع میشد. آبان، آذر، دی، بهمن، اسفند که دیگه میرسید به نوروز. بنابراین از ابتدای آبان 100 روز که شما شمارش بکنید میرسید به 10 بهمن و به همین دلیل ممکنه اسمش رو جشن صده گذاشته باشن. دلایل دیگه هم بیان شده، این که پس از جشن صده عملاً میتونن شروع بکنن به گردآوری غلات و به این جهت رو جشن میگرفتن، اسمش رو صده میذاشتن. دلایل متعددی بیان شده، اما این که با پیدایش آتش ارتباط مستقیم داره رو هیچکی درش شک نداره. فرخنده هم که یعنی مبارک و میمون. میگه هوشنگ در این شب کشف آتش یک جشن بزرگ برپا کرد، شراب نوشید خودش و همراهانش و اسم این جشن فرخنده رو گذاشت صده.
ز هوشنگ ماندین سده یادگار، بسی باد چون او دگر شهریار. این جشن سده یادگاری که از دوران هوشنگ برای ما مونده. هنوز هم کماکان در برخی نقاط کشور این روز رو، یعنی روز 10 بهمن ماه رو جشن میگیرن و آتش روشن میکنن. بسی باد چون او دگر شهریار. امیدوارم اینجا به زبان فردوسی داره میگه امیدوارم پادشاهانی مثل او زیاد باشن در این مرز و بوم. چرا کز آباد کردن جهان شاد کرد، جهانی به نیکی از او یاد کرد. یه به واسطه اینکه آتش رو کشف کرد و پس از اون یواش یواش میگه حالا چی میشه. از آتش آهن رو کشف میکنه، بعد از اون جویها و رودها رو جاری میکنه، آبها رو سر و سامان میده و بسیار کار انجام میده. میگه کز آباد کردن جهان شاد کرد. میگه چنان جهان رو آبادان کرد، مخصوصا همون خونیرس، اون بخش مرکزی که ایران شهر خوانده میشد رو اونقدر آباد کرد که همه مردم شادمان و سعادتمند شدن و جهانی به نیکی از او یاد کرد. دیگه چی میخواست جهان بهتر از این؟ یک پادشاهی پیدا بکنه که کل جهان رو آباد بکنه، دادگر و عادل هم باشه، منصف هم باشه، خردمند هم باشه، مسلما نام نیک ازش میمونه. بنابراین اگر از امروزیانمون خیلی نام نیکی در آینده ممکنه یاد نشه، به خاطر فقدان این صفاتیه که عرض کردم. این بود بخش اول از پادشاهی هوشنگ و در بخش دوم از پادشاهی هوشنگ هم به اتمام میرسه که در اپیزود بعدی تقدیمتون میکنم. اگر میخواید اپیزود بعدی رو ببینید فراموش نکنید که کانال رو سابسکرایب بکنید، زنگوله کنارش رو هم بزنید. همینطور بقیه شبکه‌های اجتماعی ما اگر علاقه‌مند هستید به مجموعه پرژن پوئتری میتونید اونها رو هم فالو بکنید. لیستش این کنار هست، در دیسکریپشن هم هست و همینطور اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پوئتری رو داشتید میتونید اگر داخل ایران هستید از لینک آیدی پی و اگر خارج ایران هستید از لینک پیپال استفاده بکنید. اون لینک ها هم در دیسکریپشن در دسترستون هست. پست بعدی حتما ببینمتون. به سلامت.